سلام دوستان، میخوام یه چاشنی خوشمزه گیلانی آماده کنم به اسم کال کباب که جزء اصلی اون بادمجون کبابیه. برای کبابی کردن بادمجونا میتونین از روش‌های مختلف مثل فر، اجاق گاز و یا منقل استفاده کنین. بعد از اینکه بادمجون رو به این شکل کبابی کردیم میتونیم شیر آب رو خیلی کم باز کنیم و بادمجون رو زیر شیر آب پوست بگیریم. خیلی راحت پوست اون برداشته میشه. یا اینکه قبلا پوست بگیریم اونو و بعد زیر شیر آب ریزه های سوخته پوست بادمجون رو از روی اون ببریم. بعد میتونین بادمجونا رو داخل غذاساز بریزین و اونا رو خوب میکس کنین یا اینکه مثل من اونا رو ساتوری کنین تا یه مقداری درشت‌تر باشن. 2 بادمجون متوسط ساتوری شده رو داخل ظرفی میریزم و بعد حدود 6-7 پر سیر یا یه قوزه کوچیک سیر خوب خورد میکنم و روی اون میریزم. یه قاشق غذاخوری پودر نعنای خشک دارم، میتونین از نعنای تازه هم استفاده کنین. بین 10 تا 15 عدد گردو رو خوردشون کردم که یه مقداری زیر دندون بیاد. حدود 1/2 قاشق چایخوری نمک میریزم و بعد بسته به ذائقتون 4 الی 5 قاشق غذاخوری میتونین رب انار رو بهش اضافه کنین. هرچه رب انار بیشتر باشه رنگ اون یه مقداری تیره تر میشه. و بعد تمام اونا رو خوب با هم مخلوط میکنم. این چاشنی خوشمزه رو میتونین با انواع غذاها نوش جان کنین. اگر دوست داشته باشین میتونین تمام مواد رو داخل غذاساز بریزین تا به شکل یک پوره در بیاد. این چاشنی علیرغم اینکه سیر تازه داره ولی به صورت تازه استفاده میشه و میتونین اونو 1-2 روز هم داخل یخچال نگهداری کنین. کال کباب مثل تمام چاشنی ها و غذاهای گیلانی بسیار خوشمزه و عالیه. نوش جان.